سلام، چطورین؟ امیدوارم که حالتون از هر جا که هستین عالی باشه. امروز قراره که با هم دیگه اشیاءهای توی کیفمون رو با هم دیگه نشون بدیم و به بک‌گراند پشت من کسی نگاه نمیکنه چون دلیل نداره، ولی نگاه نمیکنه کسی. بزن بریم. یکی این کیفه که توی مثلا خرید و بیرون رفتن و اینا استفاده میشه. یکی هم اینه که توی کلاس و توی همچین جاهای هنری و کلاس و اینجور چیزا استفادهش میکنم. که اول میریم سراغ این و خیلی چیزا توش هست، کم هم هست البته. یکی نمیدونم چرا این اداها رو در بیارم. خب کیف پول که اینو از 8 سالگی دارم، از طرح روش مشخصه. که آنچنان پولی هم توش. بله، الان به چی خندیدی؟ دومین چیز که از یه جا پیدا کردم گذاشتم تو کیفم، البته تو خونه ها، تو خونه یه جا دیدم یه دستمال هست بذارم تو کیفم، که این دستمالای قدیمیه. دستمال قدیمی منظورم اینه که خیلی قدیمتر، من بچه بودم این بوده. مرسیم سراغ یه چیزی که یادم رفته جیبیشو بذارم توی کیفم، بزرگشو گذاشتم. عطر. آره، عطر روش بچگونه است ولی بوی استامینوفن نمیده، ولی خب دلیل نمیشه من نذارم تو کیفم. بعدی ایشون هست که خودم درستش کردم. که رفته بودیم شمال، کلی صدف و اینجور چیزا جمع کردم که بیام اینو درست کنم. خیلی هم خوب نشد، ولی خب دیگه نمیدونم چی بذارم توی آنچنان جایی هم نداره دیگه بخوام برم بیرون. یه گوشی و ایپاد و همین. بریم سراغ ایشون. خب میرسیم به ایشون که بیشتر از کیفم توش چیز میذاره. همونجایی که گفتم برای کلاس و اینا استفاده میشه، کتاب و دفتر و بله. این از این. به جامه داریم دقت نکنین چون اینم خیلی بچگونه است. برسیم به بعدی، دستمال مرطوب. البته دستمال مرطوب نیست، برای از شکلایی روش باید بفهمی که برای بعد از عوض کردن پوشک بچه هست. دستمال مرطوبه بالاخره. دستمال مرطوب پیدا نکردم ولی اینم دستمال مرطوبه و فقط برای بچه. کلاس جبرانیه که این هیچی استفاده شده. میرسیم به بعدی. بذارین چشم بسته که نه، ولی خب بله، عطر جیبی. چون از این بیشتر از اضافه استفاده میکنم باید عطر جیبی توش باشه که بوی پاستیل میده. گشنت بود چیزی نداشتی اینو میتونی بخوری، از مارک مای وی. بله،
بعدی کاغذه. اوه کوله. 50 تومن. اوه یه دستمال کاغذی دیگه از همون. خیلی مهمه اینا، میدونی اگر این نباشه آره همونطور که گفتم. بعدی تینت. بله، از مارک with you، همونی که مات شده. بعضی هم شاید ندونن که مات شده. دوباره کاغذ که احتمالا پوله. 50 تومن دیگه. 50 تومن 100 تومن داریم. آره 2 تا چیز دیگه مونده. بله این کلیپسا که اگه کش نداشتم این باشه. بعدی هم که همین اینه. بالمیلاب خب خلاصه این بود از کیف های بنده، وسایل های بنده. آره همین. امیدوارم خوشت اومده باشه. خوشت نیومده باید خوشت میومد. همین. تا ویدیو بعدی. خدافظ.